سلام به همه، حالتون چطوره؟ برای اینکه بتونید یه افکت طلایی خوب به تصویرتون بدید فقط کافیه که با کلیدهای ترکیبی کنترل و جی یا اینی که بگیرید لایه‌تون رو بندازید روی این به اضافه یه دونه کپی ازش بگیرید. دومین کاری که باید بکنید اینه که از قسمت فیلترها گزینه کامera را فیلتر رو انتخاب میکنید. خب قضیه خیلی راحته. از منوی بیسیک فقط کافیه که تمپریچر یا دمای کار رو ببرید بالا. همینطوره. خیلی خوب، اسلایدر هایلایت ها رو یه مقدار کمتر میکنیم و برای اینی که عکسمون شاین تر یا براق تر بشه اسلایدر وایت یا سفید رو زیادترش میکنیم. مقادیرش با توجه به عکس شما عوض میشه. خیلی خوب، یه ذره زوم کنیم رو تصویر که ببینیم چه شکلی شده. حالا واسه اینی که وضوح کارمون رو بیشتر بکنیم به نظر من یه مقدار تکسچر هم ببریم بالاتر. همینجور شما میتونید یه مقدار کلاریتی یا دیهیز هم بیارید بالاتر. همینجور که میبینید پوستتون قشنگ میزنه بیرون. ولی خب یه مقدار اکسپوژر رو اگه کمتر بکنید تصویر طبیعی تر میشه. میتونید اسلایدر شادو رو هم بیشتر بکنید و یه مقدار با اسلایدر بلک بازی بکنید که کنتراست تصویرتون بهتر بشه. به نظر من الان خیلی قشنگ شدش. روی گزینه اوکی کلیک میکنید. یه بدیهی داره. الان بک‌گراندمون هم تحت تاثیر قرار گرفته. واسه اینی که این اتفاق نیفته فقط کافیه که گزینه آلت رو نگه دارید و روی گزینه ماسک کلیک بکنید. خب تو اینجای کار یه دونه براش نرم برمیداریم و رنگ سفید رو انتخاب میکنیم. فقط کافیه که روی پوست بکشید و افکت رو روی پوست اعمال بکنید. حالا میتونید قبل و بعدش رو ببینید. لایک، کامنت، شیر یادت نره. بفرست برای دوستات تا اونا هم استفاده کنن. مرسی.